بسم الله الرحمن الرحیم. خب میریم موضوع بخش HTML. بخشای بعدی فریم ها و تمام موضوعات ما تکمیل کردیم. البته امروز میخوایم که هدف ما را، فوکس ما را بالای موضوع تیبل ها انجام بدیم، یعنی یک جدول یا یک سل جور بسازیم که داخل از اون ما محتویات ما را بتونیم اضافه بکنیم. خب بنابراین در این قسمت ما یک موضوع داریم که باید اونجا استفاده بکنیم. البته هدف ما در قسمت بادی است. درست است، در اینجا موضوع بادی شما در این قسمت میاین یک تگ را باز میکنین تحت عنوان تیبل. درست است. به این شکل باز هم به اینجا برش میگیم که باید همین تگی که ما به نام تیبل باز میکنیم اینجا دیگه کلوز شود. بعد از قسمتی که تیبل، یعنی در محیط تیبل کدام موضوع را یا کدام تگ شما مورد مطالعه یا مورد بررسی قرار میتین، در این قسمت ببینین ما یک تگ داریم به نام TD. درست است، یعنی تیبل دیتا. باز هم در این قسمت تگش بسته میکنین و در این قسمت شما چی میکنین؟ هر موضوع را که خواسته باشین ذکر میکنین یا اضافه میکنین. فرض مثال من نوشته میکنم که افغانستان. باز هم در این قسمت تگش چی میکنین؟ یک بار کلوز میکنیم یا بسته میکنین. درست است، به این شکل TD. یک بار این سیو میکنین شما در موضوع بخش دسکتاپ و سیو میکنین. باز هم این را بیاین یک بار باز بکنین. به این شکل ببینین که کدام محتویات ما در این قسمت یعنی به اساس تیبل نداریم. به خاطر از اینکه تیبل ما یا چوکات ما داخل از این مثلا مشخص شود، باز شما میاین از تگ تیبل یک اتریبیوت را استفاده میکنین به نام باردر. درست است، ایکوال دبل کوتیشن مثلا میگیم تا حدود 4 باشه. باز هم دبل کوتیشن کنترل اس و یک بار میایم صفحه را یک رفرش میکنیم. ببینین به این اساس هم برش یک باردر مندازه برای تیبل ما شما. درست است، یعنی به اساس تیبل ایره میشناسه. و اگر شما خواستین که دیگه محتویات هم ذکر بکنین، از این میایم مستقیما یک بار کنترل سی کپی میکنیم و بعد از او در این قسمت کنترل وی میسازیم و ایره همچنان میتونین که شما هر موضوعی که درج کنین اینجا استفاده بکنین. فرض مثال کابل. درست است، باز هم برش میگیم کنترل اس. در این قسمت یک بار میایم صفحه ما رو رفرش میکنیم، در این قسمت هم به اساس قرار میگیره و میتونیم که باردرش هم ما در این قسمت بیایم یک اندازه سایزش کم بگیریم. کنترل اس. باز هم برین صفحه تان یک بار رفرش بکنین به اساس. خب همچنان میتونیم که در این قسمت ما به موضوع اتریبیوت بعدیش هم کار بگیریم. در این قسمت ببینید ما باردر برش تعیین کردیم. در اینجا میتونیم که از نگاه ودش همچنان شما در این قسمت برش فرض مثال تا حدود 500 انتخاب بکنین و اینجا همچنان از نگاه هدش. درست است، به این شکل باز هم برش میگیم که تا حدود 400 فرض مثال باشه و دبل کوتیشن کنترل اس میکنین، یک بار صفحه را رفرش بکنین. به این اساس ببینید که چقدر یعنی تیبل ما شما به این اساس قرار میگیره. درست است، شما بعدا میتونین که اینمی موضوع را بیاین باز یک اندازه حجمش را کم بگیریم. فرض مثال تا حدود 10 میگیریم، کنترل اس و یک بار در اینجا رفرش بکنین. به این اساس هم قرار میگیره. و اگر خواستین که کدام محتویات داخل از این نباشه، یعنی اینجا را باز شما دیگه پاک میکنین. ببینید به اساس یک تیبل یا که یک موضوع شکل جدول برای خود میگیره، کنترل اس یک رفرش بکنین به این اساس. اما باز شما میتونید که در اینجا هم از نگاه ود و هدش تنظیماتش انجام بدین. به این شکل کنترل اس یک بار رفرش بکنیم به این اساس. درست است، یعنی به چند بخش ما تقسیم کردیم. بازی را میتونیم که مثلا اگر ما تا حدود 400 بگیریم و اینی موضوع را همچنان یکی از یا را باید که دلیت یا که پاک بکنین. به این اساس کنترل اس و یک رفرش بکنین. به اینمی شکل یک جدول را به شما اضافه میکنه در صفحه HTML تان. به این اساس میشه که باز شما استفاده کنین. خب بعد از او هم در این قسمت شما بیاین در اینجا مثلا یک موضوع را ذکر میکنیم یا کنترل زد، پس قبلش به این شکل اضافه شود. درست است، به این اساس اینجا را هم برش میگیریم. فرض مثال میگیم که کابل باشه. درست است، اما در اینجا هم یک کپی بگیرین از این، یعنی چند بخش ما اتریبیوت های TD را هم بعضش بالا از این علاوه بکنیم. درست است، در این قسمت همچنان به این اساس. و در اینجا شما میتونین که مثلا خب کنترل اس اگر ما بکنم در اینجا به شما نشان بدم که هدف ما بالای اینی موضوع است که ما مثلا
افغانستان رو در کدام قسمت قرار بده، مثلا طرف لفت باشه یا رایت باشه یا سنتر باشه، به اینمی اساس از این موضوع میتونین استفاده کنین. خب در اینجا باید که اونمو اتریبیوت ود هم دوباره برش انتخاب میکنیم. در این قسمت تا حدود فرض مثال اینجا برش میگیریم که 200 به اساس پیکسل هم باز میتونین که شما استفاده کنین و در اینجا کنترل اس و یک بار بریم رفرش بکنیم به این اساس قرار میگیره. درست است؟ یعنی ایره هم اگر ما بیشتر بسازیم یک اندازه که در اونجا مشخص شود تا حدود 400 برش میگیریم کنترل اس و یک بار رفرش بکنیم به این اساس قرار میگیره. اما هدف ما بالای الاین کردن اینمی موضوعات است. درست است؟ ما عرصهش الاین میکنم. ببینید شما تفاوت در این قسمت. خب بعد از او میریم در قسمت تگ تی دی یا تیبل دیتا. در اینجا برش میگیم که الاین میکنیم ما. درست است؟ الاین اکوال دبل کوتیشن مثلا طرف لفت میگیم باشه. درست؟ به این اساس باز هم دبل کوتیشن و موضوع کابل همچنان ما الاین میسازیم اما طرف سنتر میگیم باید باشه. درست است؟ نوشته میکنیم که سنتر و دبل کوتیشن به این اساس و همچنان موضوع تگ سومی خود هم ما میتونیم که الاین بکنیم اما ایره طرف رایت باید بگیریم. درست است؟ به این اساس و دبل کوتیشن کنترل اس یک بار بیاین صفحه را رفرش بسازین به این اساس ببینید این موضوع ما طرف سمت راست قرار میگیره، ای هم در سنتر و ای همچنان در قسمت لفت قرار میگیره. اگر خواسته باشین که افغانستان طرف سنتر قرار بتین باز ایره همچنان شما میین از اینجا موضوع لفت از بین میبرین چون ما ایره میخوایم که سنتر باشه. درست؟ کنترل اس یک بار رفرش بکنیم این همچنان به این اساس قرار میگیره. خب بعد از او همچنان در این قسمت میایم. حال دیگه هدف ما بالای وی الاین است، یعنی یک موضوع جدیدی که در قسمت بخشای اتریبیوت تی دی داریم. درست است؟ در اینجا قبل از او شما بیاین در اتریبیوت هید شما مثلا استفاده میکنین که یعنی از نگاه تاپ و موضوعات بیشترش که ما البته بالای تی دی میخوایم انجام بدیم. در این قسمت برش میگیریم تا حدود 100 دبل کوتیشن کنترل اس و اینجا یک بار رفرش بکنین. حالا هدف ما اینمی تکست ها یا اینمی متن های ما هست اما به شکلی که طرف سنتر باشه یا تاپ باشه یا باتم باشه. درست است؟ یا در مرکز باشه. در اینجا دیگه شما از موضوعات استفاده میکنین. اینجا برش میگیم که الاین نه بلکه وی الاین شود. درست است؟ وی الاین طرف مثلا اینجا رو برش میگیریم که تاپ باشه تاپ و اینجا رو هم برش میخوایم که اضافه بکنیم وی الاین و همچنان ایره توسط بخش چی باید انتخاب بکنیم؟ البته بخش سنتر. اینجا دیگه برش میگیریم که میدل. درست؟ میدل و همچنان در این قسمت موضوع تگ سوم خود هم برش میگیریم وی الاین شوه اما این دیگه طرف موضوع باتم باشه. درست است؟ برش انتخاب میکنیم باتم و کنترل اس کنترل اس. خب در این قسمت باید که اس از بین ببریم باتم به این اساس و کنترل اس یک بار بیاین صفحه را رفرش بکنین به این اساس ببینین این موضوع را که ما در قسمت تاپ قرار دادیم ایره همچنان در میدل و ایره همچنان در قسمت باتم. خب موضوع دیگه که ما در این قسمت داریم البته هدف ما بالای نمی جدول است. میخوایم که مثلا در قسمت راست صفحه تعیین شود. درست؟ خب بعد از اون هم در این قسمت ما موضوع را کار میگیریم از HTML dir direction. درست؟ و در این قسمت همچنان دبل کوتیشن RTL left to right کنترل اس یک بار در اینجا رفرش میکنیم صفحه را ببینین به سمت راست تعیین میشه. اگر خواستین که باز پس جهتش تبدیل بکنین برش میگیرین که LTR کنترل اس یک بار رفرش بکنیم پس به سمت چپ چی میشه؟ تعیین میشه. به این اساس هم میتونیم از این موضوع استفاده کنیم. خب در این قسمت همچنان شما میتونین که این موضوع دایرکشن استفاده بکنین در قسمت تگ تیبل. درست است؟ یعنی در اتریبیوتایش شما در اینجا میین نوشته میکنین که dir equal double quotation r to left. درست است؟ دبل کوتیشن کنترل اس و یک بار در اینجا رفرش میکنین. به این اساس هم اینجا قرار میگیره اینمی موضوعاتی که شما در داخل تیبلتان استفاده کردین. به این اساس و اگر خواستیم که LTR نوشته بکنیم کنترل اس باز این موضوع دیگه پس طرف راست تعیین میشه. به این اساس هم میتونید که شما از این بخش ها استفاده کنید.
خب البته در این قسمت ما موضوع جدید دیگه هم داریم که ما میخوایم فرض مثال این موضوعاتی رو که اضافه کردیم به اساس رو تعیین بکنیم، چون با هم دیگرشان مثلا بعض تغییرات دیگه هم اضافه بکنیم بالایشان. میم در این قسمت بعد از اینکه شما موضوع تیبل استفاده کردین در این قسمت همچنان از ویدیو هیدش میگیم که از اینجا هم ما میتونیم به این اساس استفاده بکنیم و اتریبیوت های بعدیش بالای یعنی موضوع. البته ما وقتی که تگ جدید دیگه است به نام TR بالای از او استفاده کردیم، بعد از او باز اونجا به شما نشان میدیم که یعنی هدف موضوع اتریبیوت یک بالای TR استفاده میشه و کدام اساس است. TR یعنی که تیبل رو، درست؟ در اینجا این موضوع رو شما باز میکنین و در این قسمت همچنان وقتی که شما هر محتویاتی رو درج میکنین داخل تگ تیبل TR را باز میکنین، اما داخل تگ TR باز تگ TD را باز میکنین، درست؟ اینجا هم برش میگیم که فرض مثال تگ TR ما در این قسمت هم کلوز شود. و در اینجا از این موضوع هم شما یک بار کنترل C کپی میگیرین، در این قسمت هم برش میگیم کنترل V. خب الاینش شما هم میتونین به این اساس کار بکنین و این موضوع را پس دوباره ما از اینجا از بین میبرم یا که کلوز میکنم به این شکل، میگم بالای این موضوع باشه، درست است؟ به این اساس و این بخش دیگه زیر همچنان به این شکل از بین برده و از این موضوعات بعدیش همچنان. خب به این اساس و همچنان در این قسمت وقتی که شما این موضوع رو استفاده میکنین در اینجا دیگه میایم اول یک بار کنترل اس میکنیم ما تغییرات رو ببینیم به کدام اساس قرار گرفته. کنترل اس ببینین تمام موضوعات تا به این شکل جدا میسازه، درست است؟ بین این اساس و اینجا هم شما میتونین که بیاین این موضوع رو دیگه یک بخش دیگه رو برش اضافه بکنین، درست است؟ کنترل اس و همچنان در این قسمت یک رفرش بکنیم به این اساس قرار میگیره. اما باز موضوعاتی که در این قسمت ما داریم یعنی من مثال بالای مثلا افغانستان و ولایت‌هایش در این قسمت آوردم، شما میتونید که به هر شکل خواسته باشین از این موضوع یعنی استفاده بکنید. خب در این قسمت هم باید که موضوع تگ های TR یا تیبل رو را هم در اینجا ما پس دوباره بسته بکنیم یا که کلوز بکنیم، درست است؟ به این اساس و موضوع بخش بعدی که ما در قسمت اتریبیوت های تیبل داریم که البته بالای موضوعات TR البته بسیار مهم است او را کار میکنیم. خب اولین بخشش در این قسمت ببینید ما موضوعی داریم تحت عنوان سل اسپیسینگ و در این قسمت هم بر شما انتخاب میکنین که سل اسپیسینگش به کدام اساس باشه. فرض مثال ما میگیم تا حدود 10 باشه، یعنی هر سل ما از خود یک فاصله داشته باشه تا حدود 10. کنترل اس یک بار رفرش بکنید ببینید به این اساس یعنی داخل تیبل هایی که ما استفاده کردیم این موضوعی که یک باردر عمومی است، البته یک تیبل عمومی است، ببینید که چقدر یعنی از این موضوع بخش تیبل ما که داخل از این تکست یا محتویات ما است چقدر فاصله میگیره. و همچنان ما یک تگ بعدی یا اتریبیوت بعدی که در قسمت تگ تیبل داریم اینجا هم میتونیم به اساس سل پادینگ، درست؟ پادینگ و همچنان در این قسمت برش اضافه میکنیم تا حدود 10 فرض مثال کنترل اس و یک بار بیایم صفحه را مشاهده بکنیم. خب در این قسمت ببینیم که البته یک دبل کوتیشن هم اضافه بکنیم کنترل اس یک بار باید که صفحه را رفرش بکنید. ببینید به این اساس حاشیه های متن ما البته یعنی تکست ما از حاشیه های خود این بخش تیبل ما چقدر فاصله میگیره. اگر ما فاصله زیر یک اندازه بیشتر بسازم در اونجا شما دقیقاً باید مشاهده بکنید که در اینجا به کدام اساس قرار میگیره، درست؟ ببینید به این شکل یعنی فاصله هایش بیشتر میشه. به این اساس شما میتونید از تگ چی استفاده بکنین؟ TR استفاده بکنین، چون اینمی موضوعات ما اگر در یک لاین می باشه وقتی که شما TR استفاده میکنین اونها را روهایش جداگانه میسازه، درست؟ در حقیقت ببینین در اینجا ما چند بخش داریم، چند رو داریم، یعنی 4 خب 2 رو داریم که داخل هر روی ما 2 محتویات است. میخوایم که 4 رو داشته باشیم یعنی 2 محتویات دیگه ما را از اینجا ما جدا بسازیم و به شکل یک روی جدا او را حساب بکنیم. باز ما میتونیم که از اون موضوع استفاده کنیم. خب اول این موضوع اسپیسینگ تا حدود
15 برش میگیریم و بعد از او هم در این قسمت شما بیاین بعد از این انتر بکنین و در این قسمت هم تگ تی آر را چی بکنین کلوز بکنین. درست است. و بعد از او دیگه شما بیاین در اینجا تگ تی آر جدید برش راهنمایی بکنین یا باز بکنین. درست. اینجا هم بسته شده و اینجا هم برش میگیم که تگ اینمی موضوع تی آر یا تیبل روی ما در اینجا هم کلوز شود و اینجا پس دوباره میخوایم که البته باز شود چون من دیگه محتویات هم دارم. ایره برش انتخاب میکنیم تی آر، کنترل اس و یک بار در اینجا رفرش میکنیم. ببینین یعنی با 4 روی جداگانه ما تونستیم که اینمی موضوع رو چی بکنیم تقسیم بکنیم. و حال دیگه میتونیم که ما از بخش استفاده بکنیم. اینجا دیگه موضوع سل پادینگ بالا از اضافه بکنیم تا حدود 40 مثلا. کنترل اس و یک بار بیایم سفر یک رفرش بسازیم به این اساس. ببینید از 4 سانت به این اساس تعیین میشه برش. درست. و پس میگیریم که تا حدود فرض مثال 20 باشه کفایت میکنه. کنترل اس و یک بار در اینجا هم برش میگیم رفرش. به این اساس هم میتونین شما از این موضوعات استفاده کنید. خب ما بیایم این بخش ها را دیگه در این قسمت کلوز بکنم یا بسته بکنم تا اینجا میگیم بسته شوه یا پاک شوه. درست است. و بعد از این دیگه شما این موضوع تیار هم میشه که شما بانین و اگر خواستین پس دوباره این ریموو میکنیم چون هدف ما بالای موضوع یا اتریبیوت تی دی است. درست است. در این قسمت بعد از اینکه شما تی دی استفاده میکنین در اینجا هم ما ایره دوباره چی بکنم پاک بکنم و در این قسمت ما دیگه حال نمیخوایم فرض مثال ما از تکست استفاده کنم. ما یک تگ را باز میکنم به نام ا حرف. درست. و اینجا خب بعد از اون هم برش میگیم که ایکوال دبل کوتیشن و موضوعی که ما در اونجا اضافه کردیم برش آدرس شمیتم HTML و در این قسمت هم دبل کوتیشن و تگش به این شکل شما بسته کنین و کنترل اس میکنین. در این قسمت بین یک بار رفرش بکنین. ببینین در اینجا قرار میگیره به این اساس. درست است. اما بعدا باز میتونین که شما اینمی موضوعات استفاده کردین یعنی به اساس یک لینک یا هایپر لینک قرار بگیره. درست. خب در این قسمت رفته و موضوع بخش بعدی دیگه هم کار میکنیم. ما مثلا میتونیم که از موضوع تگ تی دی هم در این قسمت برش میگیم که image source داشتیم. درست است. image source در این قسمت هم equal double quotation s.jpg و همچنان در این قسمت برش میگیم که double quotation و تگ یا قوسش بسته میکنیم. در اینجا باز اتریبیوت هایش هم میتونیم استفاده کنیم. کنترل اس و اینجا هم بیاین یک بار رفرش بکنین. ببینین یعنی به این اساس اینجا قرار میگیره. درست است. بازی اتریبیوتش هم میتونین شما استفاده بکنین او رو به کدام اساس قرار بدین. درست. من اینجا برش میگم که از نگاه ودش همچنان در اینجا تغییرات بالایش اضافه شود چون ما میگیم که ودش هم باشه تا حدود فرض مثال 100 برش میگیریم و در قسمت همچنان کنترل اس و یک بار در اینجا یک رفرش میکنیم. درست است. به این اساس هم قرار میگیره چون در اینجا خدا به این شکل منظم میکنه یا که آماده میسازه. درست است. و اگر خواستین که اتریبیوت هم شما مثلا یک اندازه دیگه هم اینجا برش اضافه تر بگیریم تا 150 برش میگیریم و همچنان از اینجا دیگه موضوع باردرها و یعنی موضوعات خود دیگه از اینجا البته باید اینی بخشایش پاک بکنیم چون باردر هم میمانیم که اونجا مشخص شود بر ما. درست است. کنترل اس و بعدا هم در این قسمت یک بار رفرش میکنیم. ببینین به این اساس قرار میگیره در این قسمت. درست. و اما در اینجا ما موضوع دیگه داشتیم که td a حرف html در این قسمت ای همچنان در اون قسمت قرار میگیره. درست است. خب وقتی قرار میگیره که در اینجا دیگه ما بیایم برش یک نامی را اضافه بکنیم. مثلا برش میگیم که هوم پیج. درست. به این اساس و کنترل اس و یک بار اینجا بیاین یک رفرش بکنیم. به این اساس اینجا هوم پیج همچنان قرار میگیره و اینجا همچنان یک تصویر را ما تونستیم که وارد اینمی محیط بسازیم به این شکل. خب بعد از او هم ما میتونیم در اینجا از یک تگ جدید دیگه هم استفاده بکنیم. درست است. در اینجا ما این موضوعات دیگه تمامش از بین میبرم. در اینجا یک تگ داریم به نام field set. درست است. field set و بعد از او هم تگش بسته میکنین و در این قسمت همچنان شما میین موضوع field set در اینجا هم تگش باید که کلوز بکنین. درست است. field set. خب بعد از او همچنان در این قسمت شما باز میتونین که بیاین یک محتویات اضافه بکنین. مثلا
افغانستان کنترل اس. یک بار اینجا یک رفرش بکنین. به این شکل ببینین کدام محتویات اینجا اضافه نشده تا اکنون. درست؟ خب البته باید که در اینجا اسپیلش از پیش ما اشتباه نشه به این شکل. و اینجا همچنان موضوع فیلد ست کنترل اس. یک بار بیایم اینجا یک رفرش بکنیم. به این اساس یعنی یک رو را مکمل دیگه به اینمی اساس ما میتونیم که تشکیل بدیم و به این اساس از او استفاده کنیم. خب همچنان در این قسمت میتونید که شما از یک موضوع دیگری هم استفاده بکنین. درست است؟ در اینجا بیایم یک تگ را باز میکنیم به نام لیجند به این شکل. درست است؟ و باز هم در این قسمت تگش را بسته میکنین و در اینجا هر موضوعی که باشه، فرض مثال ما نوشته میکنیم که کابل، فرض مثال. درست؟ تگ لیجند هم بسته میکنیم لیجند. خب اینجا باید که کلوز بکنیم میره به این شکل کنترل اس. بیاین یک بار تغییرات ببینین. درست است؟ یک رفرش بکنین. امی ساحه که کابل اضافه کردیم اینجا دیگه یعنی به شکل یک عنوان قرار میگیره و اینجا هم یعنی موضوع بخش باردر ما یا تیبل ما در این قسمت هم کت میشه، یعنی موقعیت از اون قسمت بالایش اضافه نمیکنه، یعنی خود اینمی باردره. درست است؟ یا که اینمی موضوع تیبله. خب بعد از او همچنان ما یک موضوع جدید دیگه داریم در این قسمت، یعنی یک تگ جدید دیگه داریم. ایده میم اول یک بار کلوز میکنیم یا که بسته میکنیم. درست است؟ در این قسمت هم به این شکل. و اینجا ما یک موضوع داریم، البته بخش تگ های تی را استفاده کردیم. درست است؟ یعنی تیبل رو. و اینجا داریم موضوع تگ تی اچ. درست است؟ یعنی تگ را باز میکنیم به نام تی اچ یعنی تیبل هیدر و در این قسمت هم میره کلوز میکنیم. و در این قسمت مین بعض محتویاتش اضافه میکنیم. مثلا میگیم که ما یک موضوع داریم به نام آیدی و ایره همچنان یک بار انتخاب کرده کنترل سی کنترل وی و اینجا همچنان ما مثلا داریم موضوع نیم و ایره همچنان کنترل وی و در این قسمت همچنان ما داریم موضوع پوزیشن مثلا و همچنان در اینجا میم یک بخش دیگیش هم اضافه میکنیم. درست است؟ برش میگیم که در اینجا ما یک موضوع دیگه داریم به نام سالری. خب در این قسمت همچنان آمده و تگ موضوع تی را یک بار کلوز میکنیم کنترل اس و همچنان در این قسمت یک رفرش میکنیم. ببینین به این اساس قرار میگیره. اما شما میتونید که باز هم در اینجا بین بعض محتویاتش اضافه بکنید. خب بعد از او همچنان در این قسمت باید که ما در اینجا باز بکنیم تگ را به نام تیبل. درست است؟ تیبل باید این در این قسمت باز بکنیم و بعض اتریبیوت ها را بالایش اضافه بکنیم چون اونجا با مشخص بتانیم. درست است؟ باردر نوشته میکنیم در این قسمت به این اساس ایکوال دبل کوتیشن، مثلا باردر ما باشه تا حدود 4 باز هم دبل کوتیشن و اینجا از نگاه ویدش همچنان میگیم ایکوال دبل کوتیشن، ویدش باشه تا حدود فرض مثال میگیم 50 و همچنان هدش هم شما میتونین که برش تعیین بکنین تا حدود فرض میکنیم که باشه 15. درست است؟ به این شکل کنترل اس و خب در این قسمت همچنان بیم این موضوع تگ تیبل ما کلوز شده میگیم. درست است؟ کنترل اس و یک بار در اینجا یک رفرش بکنیم چون به اساس یک هیدر یا که یک تایتلی را ما تونستیم که تا فی الحال انتخاب بکنیم. درست؟ خب میایم یک اندازه تغییرات هم در این قسمت بالایش اعمال میکنیم. میگیم تا حدود فرض مثال اینجا باشه تا حدود 400 و از اینجا همچنان میگیریم تا حدود 900 باشه. کنترل اس یک بار رفرش میکنیم. ببینین حالا البته بیشتر میشه در این قسمت. اینجا رفرش میگیریم تا حدود فرض میکنیم مدت باشه. درست است؟ کنترل اس یک رفرش بکنین. خب در اینجا این موضوع البته بیشتر شد. ایره هم برش میگیریم تا حدود 200 کنترل اس و اینجا یک رفرش میکنیم به این اساس و اینمی موضوع را اگر هر چی کمتر بگیریم کنترل اس و اینجا را هم بیشتر میگیریم کنترل اس و اینجا یک رفرش میکنیم. حالا به حد زیاد میشه امیر تا حدود 900 بگیریم کفایت میکنه. کنترل اس
خب به این شکل ببینید تا این اندازه ما ایره البته تغییرات بالایش اضافه کردیم. باز هم میتونین که در قسمت اتریبیوت تگ تی اچ هم بعض بخشا را هم اضافه بکنین. درست در این قسمت درس میکنین که call span equal quotation در این قسمت تا حدود 10 میگیم باشه و اینجا را همچنان به می شکل call span اینجا را هم برش میگیم تا حدود 10 control s. یک بار ببینیم با کدام اساس قرار میگیره. خب بعد از او هم در این قسمت میایم بعد از موضوع تی آر در این قسمت هم تگ را باز میکنیم به نام تی دی تیبل دیتا. درست است. در این قسمت هم برش میگیم که مثلا آیدیش هر موضوعی که باشه میگیم که فرض میکنیم 01 و اینجا هم برش میگیم که اینجا باید چی شود کلوز شود تی دی. درست. کنترل اس یک بار رفرش میکنیم. در این قسمت 01 موضوع آیدی ما قرار میگیره و اینجا را هم میتونید که شما تنظیم بکنین بعدن که از موضوع اتریبیوت هایی که ما در اینجا استفاده کردیم البته بالای آیدی. درست. اگر من این رو تا حدود 2 بگیرم کنترل اس ببینیم که به کدام اساس قرار میگیره. خب به این شکل. خب در این قسمت ببینین ما میتونیم که از موضوع بخش تیبل اتریبیوت بعدی که در اینجا ما ضرورت داریم هدف ما است که در این قسمت هم ما بتونیم مثلا یک عکس یا تصویری رو در بک‌گراند قرار بدیم. در اینجا شما می نوشته میکنین که بک‌گراند. درست است. بعد از او سلش دبل کوتیشن و نام تصویرتان ذکر میکنین .jpg. درست. به این شکل و همچنان دبل کوتیشن کنترل اس و یک بار در اینجا رفرش بکنید. اون بود تصویر در این قسمت چی میشه جاگزین میشه قرار میگیره. به این اساس هم میتونین که یعنی یک اتریبیوت را استفاده بکنین. خب ما یک تصویر جدید دیگه را میایم استفاده میکنیم چون میخوایم که یک اندازه خوبتر معلوم شود. درست. در این قسمت آمده برش میگیم که از اینجا یک موضوع یا یک تصویر دیگه را برای ما باز بگردان. درست. به این شکل من این تصویر انتخاب میکنم. البته از قسمت پراپرتیز آدرس را در اینجا ذکر است انتخابش میکنم کنترل سی و در اینجا هم برش میگیم که بعد از این قسمت کنترل وی و اینجا هم البته اونم موضوع تصویر خودم میخوایم چی بکنیم رینیم بکنیم کنترل اس کپی میگیرین. در این قسمت همچنان شما میین موضوع نامش کنترل وی پیست میکنین و کنترل اس یک بار در اینجا رفرش بکنین. اون تصویری را که شما خواستین در قسمت یا در عقب اینمی موضوع جدول هایی که ما جور کردیم با اساس تیبل اینجا قرار میگیره. خب بعد از او همچنان شما میتونین که بعض محتویات دیگر هم در قسمت تیبل تان اضافه بکنین. درست است. ما از این موضوع هم به این اساس یک بار کنترل سی در اینجا برش میگم کنترل وی. درست است. در این قسمت هم برش میگم فرض مثال احمد کنترل اس و یک بار بیاین صفحه را رفرش بکنین. به این اساس همچنان این موضوع هم قرار میگیره. درست است. و از این میشه شما میتونین که باز بعداً بیاین این موضوع را هم برش انتخاب بکنین تا کدام حد باید باشه. درست. یعنی به این شکل هم اینجا ببینین تغییرات بالایش اضافه میشه چون ما میخوایم که یک اندازه دیگه هم اینجا کمتر شوه یا که بیشتر شوه. فرض مثال تا حدود 100 اگر بگیرم کنترل اس اینجا را شما ببینین. خب بعد از او همچنان میم موضوع دیگه شکار میکنیم در قسمت تیبل باردر. در اینجا برش میگیم که باردر کالر. درست است. باردر کالر ما ایکوال یعنی وقتی که شما همین باردر را استفاده میکنین کالرش یا رنگش به کدام اساس باشه دبل کوتیشن یا که سنگل کوتیشن برش میگیریم که رد فرض مثال باز هم سنگل کوتیشن کنترل اس و در اینجا یک بار رفرش میکنین. درست است. به این شکل باردرش همچنان رنگش تغییر میکنه و میتونین از این موضوع هم استفاده کنین. خب بعد از او هم اگر خواستین شما یکی از این عنوان ها را عوضی که تصویر اینجا قرار داشته باشه مثلا میتونین که فرض کنیم در این قسمت یک رنگ داشته باشه یک رنگ مشخص. درست. در اینجا باز می شما از موضوع استفاده میکنین. من این موضوع را پاک بکنم. در اینجا دیگه بی جی کالر داریم. درست است. ایکوال به کدام رنگ باید باشه میگیم فرض مثال میگیم رد باشه. درست است. کنترل اس
یک بار رفرش بکنیم، یعنی رنگ سرخ در عقب یا زمینه از قرار میگیره. از همه موضوعات شما به اینمی اساس میتونین که استفاده کنین. باز هم در اینجا میاین این موضوع دیگه‌ش همچنان برش میگیم که بی جی کالر ما باید که رنگش باشه ایکوال سنگل کوتیشن برش میگیریم که خب برش میگیریم در قسمت گرین کنترل اس و یک بار در اینجا یک رفرش بکنین. ببینید به اونمو اساس هم قرار میگیره. در قسمت پوزیشن هم شما میاین موضوع پوزیشن بی جی کالر برش میگیرین ایکوال سنگل کوتیشن برش هر موضوعی را که شما تعیین میکنین. مثلا باز هم اینجا برش میگیریم که مثلا پینک درست است، به این اساس کنترل اس یک بار رفرش میکنیم، به این اساس هم قرار میگیره، یعنی عنوان از این قسمت درست است. سالری را هم میتونیم که برای این شکل برش یک موضوع را از اتریبیوت های بی جی کالر که بالای موضوع تی اچ استفاده میشه اضافه بکنیم. میره هم برش میگیریم که رید باشه، میگیم کنترل اس یک رفرش بکنیم، اینجا هم قرار میگیره. اما پوزیشن هم شما میتونین که در این قسمت برش چی بکنین اضافه بکنین، چون از این قسمت هم ما برش میگیم کنترل سی کپی و اینجا کنترل وی و بعد از او برش میگیم که یعنی ما موضوع بخش بعدی که داشتیم پوزیشن بود درست، برش میگیریم که دکتر و اینجا همچنان برش انتخاب میکنیم کنترل سی و کنترل وی موضوع ماشات بود، در این قسمت هم برش به این اساس کنترل اس یک بار رفرش میکنیم. تمام موضوعات ما به این اساس قرار میگیره. اما این موضوع را کار کرده بودیم که چطور ما در مرکز قرار میدادیم. خب بعد از او در این قسمت شما میایین تگ را باز میکنین به نام الاین درست است، ایکوال دبل کوتیشن میگیم سنتر باشه درست به این شکل و این موضوع را هم از اینجا کپی میگیریم و در این قسمت هم برش میگیم که پیست درست، در اینجا هم برش میگیم و اینجا را هم برش انتخاب میکنیم کنترل وی پیست و کنترل اس سیوش میکنین. در این قسمت بین یک رفرش بکنین تمام محتویاتتون به این شکل در مرکز قرار میگیره. و میتونیم که باز هم در اینجا بیایم ما از موضوع تگ چی استفاده بکنیم، البته از تگ تی آر درست است. در اینجا دیگه کلوز بکنین موضوع تگ چی را تی آر کلوز تی آر و در این قسمت از این موضوع ما یک بار انتخابش میکنیم کنترل سی و در اینجا میگیم که کنترل وی درست به اساس. خب در این قسمت هم باید یک تگش به شکل انتخاب بکنیم، در سنتر باشه، شماره 2 باشه، مثلا نامش هم هسته فرض مثال علی و اینجا هم این دکتر نه بلکه هسته ادمین مثلا و اینجا ما شزیر هم برش انتخاب میکنیم به اساس کنترل اس و یک بار بیاین صفحه تان رو رفرش بکنین. تمام اون موضوعات به اینمی شکل یا به اینمی ترتیب اینجا دیگه اضافه میشه. خب بعدا هم میتونیم که این موضوعات رو که ما مثلا یک تصویری رو انتخاب کردیم در بک‌گراندش و اینجا میتونیم که هر سل از هر خانه زیر یک رنگ مشخص مثل که ما بالا رو انتخاب کردیم به اون شکل انتخاب بکنیم. در این قسمت شما میایین یعنی بعد از این موضوع دیگه برش انتخاب میکنیم که بی جی کالر درست است. بی جی کالر ما ایکوال اول کوتیشن مثلا با کدام موضوع باشه، در اونجا دیگه شما برش تعیین میکنین که هر موضوعی که شما خواسته باشین. مثلا تمام شما میگیریم که فرض میکنیم رید باشه درست، یعنی رنگ سرخ باشه و اینجا را هم یک بار کنترل سی و در این قسمت هم برش میگیم کنترل وی و میتونیم که رنگش هم مثلا ما بگیریم در اینجا برش میگیم پینک باشه درست و اینجا همچنان برش میگیم کنترل وی و رنگش رد باشه، در اینجا هم کنترل وی و رنگ ازیره برش میگیریم که فرض مثال پینک باشه میگیم درست به این شکل. و این موضوع را بالای بخشای بعدی دیگه خود همچنان ات میکنیم یا اضافه میکنیم به این اساس و اینجا را برش میگیریم که پینک و اینجا را همچنان به این اساس کنترل وی رد میگیریم، باز هم کنترل وی و اینجا هم برش میگیریم که فرض مثال پینک باشه درست و کنترل اس و یک بار بیاین صفحه را رفرش بکنیم. تمام اون محتویاتون به اینمی اساس دیگه قرار میگیره و میتونید از اینمی بخش به اینمی شکل شما استفاده کنید.
خب تا اینمی قسمت درس کنینی ما کفایت میکنه. شما رو به خداوند یکتا میگذارم. موفق و کامگار باشید. خدا